Hello and welcome to talk number 5 in the Practical Living series. سلام به ویدئوی پنجم ما در رابطه با تعالیم عملی در مسیحیت خوش اومدید. And this talk is called Building Good Relations Between Believers. موضوع امروزمون در مورد اینه که یک رابطه خوب بین ایماندارا ساخته بشه. We are privileged to share our faith with lots of fellow believers. این افتخار رو داریم، این امتیاز رو داریم که ایمانمون رو با بقیه ایماندارهای دیگه به اشتراک بگذاریم. But we'll often be in a church where there are lots of different people. ولی اغلب توی یک کلیسایی هستیم که آدم‌های مختلفی توی اون کلیسا جمع شدن. People who are very different from us. آدمایی که خیلی نسبت به ما متفاوت هستن. People who outside of a religious setting we maybe wouldn't even speak to usually. کسانی که ممکنه اگر بیرون از این جامعه مذهبی و مسیحیت اگر بخوایم با اونها سر کار داشته باشیم شاید اصلا نخوایم باشون صحبت هم بکنیم. And our role, what we have to do is to make sure we are working well and getting on with everyone. و نقش ماها این وسط اینه که باید تمام تلاشمون رو بکنیم که با هم بسازیم و با هم درست رفتار کنیم. Make sure we're not doing anything to cause problems, to hurt people, to cause bad relations. باید مطمئن بشیم که کاری نکنیم باعث ایجاد مشکل بشه یا باعث بشه که کسی رو ناراحت کنه. And at the end of the talk, we'll think about exactly why this is so important. و در انتهای این ویدیو در مورد این صحبت می‌کنیم که دقیقاً چرا اینقدر این موضوع مهم هست. We're going to spend the majority of this talk looking at verses in Ephesians chapter 4. اکثر آیاتی که توی این ویدیو با هم می‌خونیم در کتاب افسوسیان باب 4 هستش. And these verses we will look at are really good to help us build good relationships. و این آیاتی که با هم اینجا می‌خونیم خیلی خوبه و بهمون کمک می‌کنه که یک رابطه خوب رو بین خودمون و بقیه ایماندارها بسازیم. And a large part of them focus on being able to control our temper and use good words with each other. اکثر کلامی که توی این آیات نوشته شده و ما امروز با هم میخونیم در مورد این موضوع تمرکز داره که خشم خودمون رو کنترل کنیم و یک رابطه خوب با هم بسازیم. But we'll start off by just giving the background to chapter 4 of Ephesians. با یک پیش زمینه از باب 4 افسوسیان شروع میکنیم. So Ephesians is written to an ecclesia which had quite good things going on but also had some serious problems. افسوسیان یک کلیسایی بوده که تقریبا خیلی خوب داشتن پیش میرفتن، کارها و اعمالشون خوب بوده ولی یه مقدار مشکلات کوچیکی هم بین این اعضا وجود داشت. Now Paul first writes to them to explain to them the high position they have in Christ. اول از همه پولس این نامه رو بهشون نوشت و گفت باید اون مقام اعظمی رو که باید داشته باشن باید در حضور و در محضر عیسی مسیح باشه. And the first 3 chapters are explaining just how wonderful the salvation is and how we're saved by grace. و 3 باب اول این کتاب در مورد این نجاتی که دریافت کردیم در مسیح صحبت میکنه که از طریق فیض خدا هستش. And how much God loves us and what a wonderful gift he's given us. و اینکه چقدر خدا ما رو دوست داره که چنین هدیه فوق‌العاده‌ای رو به هممون داده. And then chapters 4 and 6 show us how we should live in response to everything God has given us. و بعد توی باب‌های 4 و 5 در مورد این موضوع صحبت میکنه که باید چطور زندگی کنیم که پاسخگوی محبتی باشیم که به ما داده شده. And verse 1 of chapter 4 really sets the tone for this section. که آیه اول باب 4 موضوع اصلی این قسمت رو برامون مشخص میکنه. صفحه 1526 افسوسیان باب 4. پس من که به خاطر خداوند در بندم از شما تمنا دارم به شایستگی دعوتی که از شما به عمل آمده است رفتار کنید. So he says you have to live a life that is worthy of the calling God has given you. پس میگه باید و مجبوری جوری زندگی کنید که شایسته این دعوتی باشه که از ما به عمل اومده. And these 3 chapters, chapters 4, 5 and 6, really expand on this. و 3 باب باقی که در ادامه افسوسیان اومده یعنی باب‌های 4 و 5 و 6 در مورد همین موضوع صحبت میکنه و همین موضوع رو در موردش توضیح میده. Now
The first part of chapter 4 explains all about these spirit gifts. توی قسمت اول باب 4 در مورد عطایای روح القدس صحبت میکنه. And explains why the spirit gifts were given. و توضیح میده که چرا اصلا این عطایا داده شد. And how the spirit gifts were given to certain people to use to help teach and guide the believers. و اینکه چطور این عطایای روح القدس به افراد خاصی داده شد تا بهشون کمک کنه تعلیم بدن و در مورد مسائل مربوط به خدا ازش استفاده کنن. So we can see this in verses 11 to 13. که در مورد این قضیه در آیات 11 تا 13 میخونیم. و اوست که بخشید برخی را به عنوان رسول، برخی را به عنوان نبی، برخی را به عنوان مبشر و برخی را به عنوان شبان و معلم، تا مقدسین را برای کار خدمت آماده سازد، برای بنای بدن مسیح، تا زمانی که همه به یگانگی ایمان و شناخت پسر خدا دست یابیم و بالغ شده به بلندای کامل قامت مسیح برسیم. So he says how these people with these gifts had been given to build up the church. پس توی این آیات برامون توضیح داده که این عطایا به اون اعضا داده شد که این کلیسا پایه‌گذاری و ساخته بشه. They could give words of encouragement, words of teaching. میتونستن این افراد با این عطایا کلامی رو بدن که باعث تشویق بشه یا تعلیم بدن به بقیه انسان‌ها. Teach people how they should live their lives. بهشون یاد بدن که چطور زندگی کنن. And it was to strengthen the church. The language used is like a temple being built. و بهشون قوت قلب بده. کلامی که استفاده شده اینگونه مطرح شده که انگار یک معبدی بنا میشه. And we'll also read verses 14 and 15. و حالا آیات 14 و 15 رو میخونیم. آنگاه دیگر همچون کودکان نخواهیم بود تا در اثر امواج به هر سو پرتاب شویم و باد تعالیم گوناگون و مکر و حیله آدمیان در نقشه هایی که برای گمراهی میکشند ما را به این سو و آن سو براند، بلکه با بیان محبت آمیز حقیقت از هر حیث تا به حد او که سر است یعنی مسیح رشد خواهیم کرد. So again it says with these help from these teachers, then the body will be built up. پس اینجا برامون توضیح میده که با این کمک عطایا که به این انسان‌ها داده میشه و اونها تعلیم میدن، این کلیسا بنا میشه و پایه‌گذاری میشه. But there'll be a time come when it won't be the teachers with the spirit gifts that are keeping the body together. و زمانی میرسه که دیگه این عطایای روح القدس و این تعالیم وجود نداره که بخواد اعضای این بدن یا این کلیسا رو بخواد دور هم نگه داره. Because if you look carefully at verse 13, it talks about an end point. چون اگر با دقت به آیه 13 هم نگاه کنید میبینید که داره در مورد نقطه نهایی صحبت میکنه. It is talking about these believers with the spirit gifts to teach and guide. در مورد این صحبت میکنه که این ایماندارها و این عطایای روح القدس رو این ایماندارها دارن و تعلیم میدن برای هدایت دیگران. And it says that this will be, in verse 13, until we reach unity in the faith. و در آیه 13 میگه که تا زمانی که همه به یگانگی ایمان و شناخت پسر خدا دست یابیم. And of course, from your teaching leading up to baptism, you'll know that the spirit gifts had an end point. و مطمئناً برای کسانی که تعالیم رو میخونن و میخوان برای تعمید آماده بشن میدونن که این عطایا در یک زمانی به پایان رسید. And after these spirit-inspired prophets and teachers had gone, there had to be something left. و بعد از اینکه این عطایا به اینها داده شد و کارهاشون رو به اتمام رسوندن، باید بعد از اون یک چیزی برای ماها باقی مونده باشه. And that's what verses 14 and 15 are talking about, that there will come a time after these teachers که توی همین آیات 14 و 15 هم در مورد همین زمان صحبت میکنه که زمانی میرسه که دیگه بعد از اون معلم ها هست و عطایا وجود نداره. when we will not be infants and be rocked around by the waves and by bad teaching. که قرار نیست با امواج متلاطم به این ور و اون ور کشیده بشیم یا تحت تاثیر تعالیم دیگه یا تعالیم دروغین قرار بگیریم. But instead, as verse 15 says, we will work with each other to grow to become a mature body in Christ.
و در ادامه تو آیه 15 میگه که به جای اینکه تحت تاثیر تعالیم دیگه قرار بگیریم، با هم کار میکنیم و با هم یک بدن رو در مسیح میسازیم. So there is the importance of all of us to act with each other in the right way and help each other to grow together. پس مهمه که هممون با هم این مسیر رو درست پیش بریم و هر کس وظیفه خودش رو به درستی انجام بده تا با هم این بدن رو یا این معبد رو بسازیم. And that leads us to the verses we will look at in detail now. که این چیزی که خوندیم ما رو میرسونه به آیاتی که الان میخوایم با جزئیات بیشتر در موردش صحبت کنیم. So first of all, verse 25. اول از همه آیه 25 رو میخونم. پس از دروغ روی برتافته هر یک با همسایه خود سخن به راستی گویید، چرا که ما همه اعضای یکدیگریم. So it says we should speak truth with each other as we are all members of one body. پس میگه باید حقیقت رو به هم بگیم، دروغ نگیم، مثل اینکه هممون عضو یک بدن هستیم. Now that has a number of meanings. این آیه معانی متفاوتی داره. First, it means that we should be honest with each other about our failings sometimes. اولین معنیش میتونه این باشه که زمانهایی که خودمون خطایی میکنیم باید با همدیگه صادق باشیم. But for more detail on that, you should see the first two talks about forgiveness and correcting others. برای اینکه اطلاعات بیشتری در مورد این موضوع پیدا کنید میتونید برید دو تا ویدئوی اول رو در مورد بخشش و اصلاح کردن خطاهای همدیگه بخونید و نگاه کنید. But it also means that we should be honest with each other and we should trust each other. و همینطور به این معناست که باید با همدیگه صادق باشیم و بتونیم به همدیگه اعتماد کنیم. If we are working together to try and preach Christ and show people the wonder of God, اگه داریم با همدیگه این کار رو انجام میدیم تا تلاش کنیم به دیگران عیسی مسیح و کارهای عجیب و شگفت‌انگیز خدا رو نشون بدیم، then we have to be able to trust each other. در این صورت باید بتونیم به همدیگه اعتماد هم بکنیم. No relationships work without trust. هیچ رابطه‌ای بدون اعتماد پیش نمیره. Remember, Jesus said, let your yes be yes, let your no be no. به یاد داشته باشین که کلام خود عیسی این بود که بله‌ای که میگی بله باشه و نه‌ای که میگی نه. We shouldn't ever be lying to each other, trying to deceive each other, هیچ وقت نباید به هم دروغ بگیم یا تلاش کنیم که همدیگر رو گول بزنیم or flattering each other. یا خطاهای دیگه‌ای بکنیم. All the sorts of things which are not us being honest and true and upfront with each other. همه اینها نشون میده که صادق نیستیم و نسبت به دیگران صداقت نداریم. So the first thing we want to think about is building trust between believers. پس اولین چیزی که میخوایم در موردش صحبت کنیم اینه که این اعتماد رو بین خودمون و بقیه ایماندارها بسازیمش. We have to build the sort of environment where we are all trustworthy and trusting each other. و باید یک محیطی رو به وجود بیاریم که همه بتونیم با صداقت و با اعتماد با هم زندگی کنیم و با هم کار کنیم. Then it goes on in verses 26 and 27 to talk about anger. و بعد آیات ادامه پیدا میکنه، در آیات 26 و 27 در مورد خشم صحبت میکنه. خشمگین باشید اما گناه مکنید، مگذارید روزتان در خشم به سر رسد و ابلیس را مجال ندهید. So first of all it says when you are angry do not sin. اول از همه میگه وقتی خشمگین هستی گناه نکن. Now sometimes we will get angry. بعضی وقتا عصبانی میشیم. Someone might do something which hurts us. ممکنه کسی کاری انجام بده که ما رو عصبانی کنه یا اذیتمون کنه. There could be a number of reasons, but we might be angry inside. دلایل مختلفی میتونه وجود داشته باشه که توی اون موقعیت ها از درون خشمگین بشیم. And that's when we can be tempted to sin. و اینجاست که میتونیم وسوسه بشیم که گناه کنیم. We might act badly to someone in our anger, shouting at them or pushing them. ممکنه به خاطر خشممون رفتار بدی نسبت به دیگران نشون بدیم. ممکنه سر دیگران داد بزنیم یا هلشون بدیم یا بخوایم با بدی باهاشون رفتار کنیم. Or threatening them. یا بخوایم خشممون رو بهشون نشون بدیم و فریاد بزنیم سرشون. Or going off and complaining about them to someone else and gossiping behind their back.
یا اینکه بریم و بخوایم در مورد این شخص با دیگران صحبت کنیم پشت سرش و غیبت کنیم در موردش. But it says, if we do get angry, make sure you don't sin. ولی اینجا به ما میگه که اگر خشمگین میشی مطمئن شو که در ادامه خشمت گناه نکنی. We will probably all get angry with each other from time to time. مطمئنا هممون نسبت به همدیگه خشمگین میشیم. But when we do, we have to learn to control our temper. ولی وقتی که خشمگین میشیم باید یاد بگیریم که چطور خشممون رو کنترل کنیم. Keep your hand in Ephesians, but come to the book of Proverbs quickly. یک نشونه همینجا توی کتاب افسوسیان باب 4 بذاریم و بریم به کتاب امثال سلیمان صفحه 824. And we're going to look at Proverbs chapter 16 and verse 32. امثال سلیمان باب 16 آیه 32. شخص دیرخشم از دلاور بهتر است و آنکه بر نفس خود مسلط باشد از فاتح شهر برتر. In God's eyes, someone who can control their temper is much more powerful and impressive than a warrior who could take a whole city. از دید خدا، در دید خدا، اون شخصی که میتونه خشم خودش رو کنترل کنه خیلی مهمتر هستش نسبت به اون شخصی که میتونه از یک شهر نگهبانی کنه. So if you are angry with someone, maybe just as a simple practical point, go outside, take a walk. حالا اگر از دست کسی عصبانی شدین و خشمگین شدین، بیاین در عمل این رو درستش کنین. بیاین از اون محیط دور بشین، بریم بیرون و قدم بزنین. Maybe take some deep breaths, take the time to calm down. نفس عمیق بگیرین و تلاش کنید که آروم بشید. And then you could go to someone and tell them that they upset you and try and work it out in a good way. و بعد از اینکه آروم شدید برگردید و برید با اون شخص صحبت کنید و بگید که کاری که کرده باعث ناراحتی شما شده و کاری کنید که این مشکل رو حلش کنید. And of course it also says, don't let the sun go down whilst you're still angry. و همینطور در ورژن اصلی کلام گفته که اجازه ندید که خورشیدتون غروب کنه و هنوز هم خشمگین باشید. What it's saying is, don't sit there and let your anger go on for a long time. به این معناست که خشمت رو نگه ندار و نذار که برای مدت طولانی خشمگین باشی. You know, if you're angry with someone and you go to bed and you're still angry and you wake up the next morning and it's still worse. همتون میتونید درک کنید که اگر خشمگین باشید، عصبانی باشید از چیزی و بعد به تخت خوابتون برید و همونطور با اون خشم به خواب برید و صبح فردای اون روز که از خواب بیدار بشید با همون خشم روزتون رو هم شروع میکنید. If you're angry with someone, it will never help just to try and ignore it. هیچ وقت خشمگین شدن از دیگران هیچ کمکی به شما نمیکنه. فقط تلاش کنید که اون خشم رو کنار بگذارید. It will just stay there in the back of your mind and come out at a future time. اون اگر خشمی در ازای کسی داشته باشید و اگر اون رو کنار نذارید توی اون فکرتون باقی میمونه و در آینده یک جایی دوباره به اون موضوع فکر خواهید کرد. So if you are angry with someone, don't leave it a long time. Try and solve it between the two of you. پس اگر خشمگین هستین، اگر عصبانی هستید از دست کسی، اجازه ندید این ناراحتی و عصبانیتتون طول بکشه. بلافاصله برید و با اون شخص در موردش صحبت کنید. So next we'll look at verse 28. و بعد در مورد آیه 28 همون کتاب افسوسیان رو میخونیم، Ephesians. برمیگردیم به کتاب افسوسیان باب 28. دزد دیگر دزدی نکند بلکه به کار مشغول شود و با دستهای خود کاری سودمند انجام دهد تا بتواند نیازمندان را نیز چیزی دهد. So here, it's talking about being a productive member of a group. اینجا بهمون میگه که یک عضوی باشیم که سودی داشته باشیم برای اعضای دیگه. Now here it's talking to people who maybe used to be thieves. اینجا داره در مورد این صحبت میکنه، در مورد کسانی صحبت میکنه که شاید قبلا دزد بودن یا دزدی میکردن. And it says they should now start doing work and doing useful things so they can share with others. و الان اینجا داره به ما میگه که اون اشخاص الان دیگه باید دست از اون کارها بردارن، کارهای مفید انجام بدن که به درد بقیه بخوره. It doesn't mean that everyone who comes to Christ was a thief or didn't work.
به این معنا نیستش که هر کسی که به سمت مسیحیت میاد از قبل دزد بوده یا کاری انجام نمیداده. But it's talking about the deeper principle of being a giver and not always being a taker. داره در مورد یک اصل مهمتر صحبت میکنه، اینکه همیشه یک چیزی برای ارائه دادن به دیگران داشته باشید، نه اینکه فقط انتظار داشته باشید دیگران به شما کمک کنن. In your life, you may have come across people who are always taking from others. توی زندگی ممکنه به آدم‌هایی بر بخورید که همیشه از دیگران انتظار کمک دارن. Maybe always asking for money, always asking for things. شاید به آدم‌هایی بر بخورید که همش انتظار گرفتن پول یا چیزهای دیگه از دیگران دارن. This is different from the times when we genuinely need help. این کمکی که داریم میگیم متفاوت از کمکی هستش که بعضی اوقات واقعاً توی زندگی به کمک احتیاج داریم. At all times in our life, at any time in our life, we might be in a position where we need money to borrow or we need help from someone. همیشه توی زندگی ممکنه توی موقعیت‌های قرار بگیریم که ممکنه احتیاج به این داشته باشیم از کسی پول قرض بگیریم یا دیگران احتیاج داشته باشن که ما بهشون پولی قرض بدیم. There's nothing wrong with that. هیچ مشکلی در این قضیه وجود نداره. This is talking about an attitude. اینجا داره در مورد یک رفتار صحبت میکنه. That we should want to be giving as much as we can, helping people. در مورد این رفتار که باید تلاشمون رو بکنیم که ما هم به دیگران کمک کنیم و چیزی رو به دیگران ارائه بدیم، نه اینکه فقط گیرنده باشیم از دیگران. Like in the third video when we talked about the importance of serving others and not wanting to be served ourselves. مثل ویدئوی سوم که در مورد اهمیت خدمت کردن به دیگران صحبت کردیم، اینکه نباید همیشه جوری باشیم که دیگران به ما خدمت کنن، ما باید به دیگران خدمت کنیم. So think about the ways in which you can give to the church that you're in, ways that you can help. پس به راههایی فکر کنید که شما میتونید به کلیسا کمک کنید، به خدماتی که میتونید به کلیسا ارائه بدید فکر کنید. And now we come to the words we say to each other. حالا در ادامه به کلامی میرسیم که باید به همدیگه بگیم. Now words are so important in any society. کلام در هر کشوری، در هر جامعه‌ای خیلی مهمه. Words can build people up. Words can make people happy. کلامی که به زبون میاریم میتونه سازنده باشه، میتونه شخص رو خوشحال کنه. Words can upset people and make them feel worthless. و حتی میتونه باعث ناراحتی دیگران بشه و باعث بشه که دیگران حس بدی بهشون دست بده. Bad words can cut worse than a knife. کلام بد، حتی برشی که زخمی که کلام بد به انسان وارد میکنه از برش و زخم یک چاقو هم میتونه بدتر باشه. Bad words can cause friendships and families to fall apart. کلام بد میتونه باعث بشه که روابط دوستانه یا روابط خانوادگی پاشیده بشه. And in the letter of James, he shows us just how powerful words can be. در کلامی که در نامه یعقوب میخونیم در مورد کلامی که به زبون میاریم و اینکه چقدر این کلام مهم هست هم خونده میشه. So in James chapter 3, we'll read verses 5 and 6. یعقوب 1590 آیات 5 و باب 3 آیات 5 و 6 رو میخونیم. به همین سان زبان نیز عضوی کوچک است، اما ادعاهای بزرگ دارد. جرقه‌ای کوچک میتواند جنگلی بزرگ را به آتش کشد. زبان نیز آتش است، دنیایی است از نادرستی در میان اعضای بدن ما که همه وجود انسان را آلوده می‌کند و دایره کائنات را به آتش می‌کشد، آتشی که جهنم آن را افروخته است. The tongue is a very small part of the body. زبان یکی از کوچکترین عضوهای بدن انسانه. But it is the most powerful part of the body. ولی مهمترین بخش و اساسی ترین بخش بدن انسان هم هست. There can be a huge forest spanning miles and miles. میتونه یک جنگل خیلی بزرگی وجود داشته باشه. But one small spark can burn that whole forest down. ولی فقط یک جرقه، یک آتش خیلی کوچیک میتونه کل اون جنگل بزرگ رو به آتش بکشونه. That's the power of the words we say. قدرت کلامی که به زبون میاریم هم دقیقاً همینطوریه. The words we say to each other in our groups of believers. کلامی که توی جمع ایماندارا به همدیگه میزنیم.
They can be a good influence or they can do great damage. میتونه تأثیر خوبی به دیگران بذاره توی بین ایماندارا یا میتونه صدمه زیادی هم بهشون وارد کنه. So back in Ephesians chapter 4, we will look at verse 29. برمیگردیم به همون افسوسیان باب 4 و الان میخوام آیه 29 رو بخونیم. دهانتان به هیچ سخن بد گشوده نشود، بلکه گفتارتان به تمامی برای بنای دیگران به کار آید و نیازی را برآورده شنوندگان را فیض رساند. So it says, don't let any bad words come out of your mouth at all. پس در اینجا میگه که اجازه نده حتی یک کلام بد از دهانت بیرون بیاد. This isn't necessarily talking about swear words or curse words. در مورد به طور خاص در مورد کلام بد، فحش و ناسزا صحبت نمیکنه. It's talking about the general things we say which can either help people or hurt them. در مورد کلام عمومی صحبت میکنه که همه به زبون میارن که میتونه خیلی راحت دیگران رو ناراحت کنه یا دیگران رو بسازه و خوشحالشون کنه. Remember earlier in the chapter where it talked about the people with these spirit gifts and the words they could say with their teaching. ابتدای همین باب رو که در ابتدای این ویدیو در موردش صحبت کردیم رو به یاد داشته باشین که در مورد اهمیت روح القدس و عطایای روح القدسی که به افراد داده میشد و میتونستن کلامی به زبان بیارن و بشارت بدن و تعلیم بدن. And it says they were given these gifts so they could build up the believers like building a temple. و گفته شده بود که این عطایای روح القدس به اونها داده شده بود که بهشون کمک کنه که ایماندارها رو یا معبد رو در مسیح بسازه. This uses the same image and says, let the words you say only be words which build up. اینجا هم دقیقاً داره از همین تصویر استفاده میکنه. میگه تنها کلامی رو به زبونت بیار که باعث بشه دیگران بنا بشن و ساخته بشن. Words which help people and strengthen relationships. کلامی رو به زبون بیار که به دیگران کمک کنه و باعث بشه روابط قوی تر بشن. This doesn't mean that everything you say has to be positive. به این معنا نیستش که هر کلامی که به زبون میاری باید کلام مثبتی باشه. Sometimes you may have to criticize or correct someone. بعضی اوقات ممکنه که بخوای کلامی به زبونت بیاری که در جهت انتقاد از دیگران یا اصلاح اشتباهات دیگران باشه. But even those sorts of words can build up if done in the right way. ولی حتی همین کلام هم اگر به روشی صحیح استفاده بشه باز هم سازنده است. And of course, talk 2 tells you more about that. که توی ویدئوی دوم در مورد همین موضوع بیشتر صحبت میکنه براتون. But there are lots of types of words which never build up. ولی کلمات مختلف زیادی وجود داره که هیچ وقت سازنده نیست. Mocking people. مسخره کردن دیگران. Insulting them. دشنام دادن به دیگران. Saying nasty things about them. کلمات بد و غیر درستی در مورد دیگران بهشون گفتن. Going and gossiping about them in a bad way behind their backs. رفتن و پشت سر دیگران غیبت کردن. All of these things can do great damage in relationships. همه اینها میتونه آسیب بزرگی رو به روابط مردم بزنه. And they're so easy to do just to use bad words with people. و خیلی هم انجام این کار راحته که بخوایم کلام بدی رو برای در قبال دیگران استفاده کنیم و بهشون بگیم. The key is to make sure that if it's not a word or something we say which can build up, we just don't say it. نکته اساسی اینجاست که اگر کلامی که میخوایم استفاده کنیم باعث بنای کسی نشه، اون کلام رو استفاده نکنیم. We can't just say, well, there's nothing wrong with a bit of an insult, or if we get angry once in a while, there's nothing wrong with that. نمیتونیم اینجوری صحبت کنیم و بگیم مشکلی نیست، میتونیم یه مقدار ناسزا بگیم، یه مقدار حرفای بد در مورد کسی بزنیم، مشکلی به وجود نمیاد. Because this makes it clear there is something wrong with that. چون توی این آیات به طور واضح برامون گفته که این جور صحبت کردن مشکل داره و باعث از بین بردن روابط میشه. So think carefully about the things you have said and the things you will say to people. پس در مورد کلامی که میزنید و کلامی که در آینده به دیگران خواهید گفت با دقت فکر کنید. And try and make sure you're only going to say things which help people. و اطمینان حاصل کنید که تنها کلامی رو به زبونتون بیارید که به دیگران کمک کنه.
So now let's read verses 30 to 31. حالا بیاین آیات 30 و 31 رو بخونیم. روح القدس خدا را که بدان برای روز رهایی مهر شده اید غمگین مسازید. هر گونه تلخی، خشم، عصبانیت، فریاد، ناسزاگویی و هر نوع بدخواهی را از خود دور کنید. It says, get rid of all these bad things. پس میگه از شر تمام این چیزهای بد خلاص بشید. Anger and rage, خشم و فریاد، gossiping and slander, بد گفتن، غیبت کردن و بدگویی در مورد دیگران. all of these bad things, they shouldn't be in our actions or our speech. هیچ کدوم از این چیزها نباید توی کلاممون استفاده بشه یا توی حرفهامون نباید این کلام رو بگیم. We really have to be doing everything we can to get rid of them. باید تمام تلاشمون رو بکنیم که از شر تمامی این کلام بد خلاص بشیم. And the reason why is in verse 32. و دلیلش هم توی آیه 32 گفته شده. با یکدیگر مهربان و دلسوز باشید و همان گونه که خدا شما را در مسیح بخشوده است شما نیز یکدیگر را ببخشید. Verse 32 says we should be kind to each other در آیه 32 به ما گفته شده که باید با هم مهربان باشیم and compassionate with each other. و دلسوز باشیم نسبت به هم. We're patient with people when they do wrong. وقتی دیگران کار خطایی انجام میدن باید نسبت بهشون صبور باشیم We try and help them. و تلاش کنیم بهشون کمک کنیم. We're gentle with them, باید باهاشون آروم باشیم، بخشنده باشیم. even if they're annoying us. حتی اگر اذیتمون میکنن. And if they do something wrong to us, we forgive them. و اگر کار خطایی نسبت به ما انجام میدن باید اونها رو ببخشیم. And just as we said in talk 1, the reason is because God forgave us. و همونطور که توی ویدیوی اول گفتیم دلیل این محبت کردن به دیگران و بخشیدن دیگران اینه که خدا ما رو بخشیده، پس ما هم باید همین کار رو انجام بدیم. Even with all the bad things we do against God, He is compassionate and He forgives us. با وجود تمام بدیهایی که نسبت به خدا انجام دادیم باز هم خدا نسبت به ما دلسوز و مهربونه و ما رو میبخشه. And this is what we have to be like with each other. و این اون چیزیه که ما مجبوریم نسبت به هم این کار رو انجام بدیم. Now, we will all make mistakes regarding these things we've just looked at. تمام این چیزهایی که اینجا خوندیم رو هممون همیشه نسبت به این موضوع خطاهایی داریم. Discipleship is about growing and we get better every day. شاگردی یعنی رشد کردن. هر روز توی این مسیر رشد میکنیم و بهتر میشیم. But what we should be trying to do is to keep making sure we are listening to this teaching. ولی کاری که باید بکنیم اینه که اطمینان حاصل کنیم که همیشه توی این مسیر شاگردی به این کلام گوش میدیم. It takes effort to build good relationships. احتیاج به تلاش داره که یک رابطه خوبی ساخته بشه. It takes people working together. لازمه که آدم‌ها با هم کار کنن که رابطه‌ای ساخته بشه. And in doing this, we have to be patient with each other. و برای این کار هم باید نسبت به هم دیگه صبور باشیم. And keep trying as hard as we can to do all these things. و تمام تلاشمون رو بکنیم تا تمام این چیزهایی که توی این آیات گفته شده رو عملی کنیم. Because this will help to make Christ's name better. چون این کار باعث میشه که نام عیسی مسیح بهتر دیده بشه. We don't just do these things for fun. این کارها رو فقط برای اینکه جذابه و برای خوبیش انجام نمیدیم. Remember, we have a mission as disciples. به یاد داشته باشین که همه ماها به عنوان شاگردان مسیح یک مأموریتی رو به عهده داریم. And our shared mission together is to make people love Christ and God more. و اون مأموریت مشترکی که همه ما ایماندارها با هم داریم اینه که کاری کنیم که مردم مسیح رو بشناسن و بیشتر دوستش داشته باشن. And to look at this and see why it's so important, برای اینکه به این موضوع نگاه کنیم و متوجه بشیم که چرا اینقدر اهمیت داره، then we're going to go to John chapter 17. برای این موضوع میریم به انجیل یوحنا باب 17. Because John chapter 17 is a prayer given by Jesus. یوحنا باب 17 یک دعایی هستش که عیسی مسیح میکنه.
And he prays for his disciples and then for everyone that will believe in him. و دعا میکنه برای شاگرداش و برای تمام کسانی که به عیسی مسیح قرار ایمان داشته باشن. And we'll read the part when he prays about us. اون قسمتی رو میخونیم که در مورد خودمون صحبت میکنه و داره ما رو برای ماها دعا میکنه. Now what he's praying is for us to all become unified and one. توی این دعا داره ازمون میخواد که هممون در مسیح باید با هم متحد و یکی بشیم. And if we read verses 20 to 23. آیات 20 تا 23 رو میخونیم. 1406 باب 17. درخواست من تنها برای آنها نیست، بلکه همچنین برای کسانی است که به واسطه پیام آنها به من ایمان خواهند آورد، تا همه یک باشند، همان گونه که تو ای پدر در من هستی و من در تو. چنان کن که آنها نیز در ما باشند، تا جهان ایمان آورد که تو مرا فرستاده ای و من جلالی را که به من بخشیدی به دیشان بخشیدم، تا یک گردند چنان که ما یک هستیم، من در آنان و تو در من. چنان کن که آنان نیز کاملا یک گردند، تا جهان بداند که تو مرا فرستاده ای و ایشان را همان گونه دوست داشتی که مرا دوست داشتی. So he says he wants them, or us, all of us believers, to be one. پس تو این آیات گفته که میخواد همه ما ایماندارها با هم متحد و یکی باشیم. To be unified. با هم متحد بشیم. Because if we are, then as he says in verse 23, then the world will know that you sent me. چون اگر این موضوع اتفاق بیفته و همه با هم متحد و یکی بشیم، در آیه 23 گفته که در این صورت تمام جهان میفهمن که تو من رو فرستادی. The community of disciples is meant to be a shining light in a dark world. جمعیت مسیحیت باید این گونه باشه که مثل یک نوری باشه در یک جهان تاریک. In a world where people are cruel to each other, they betray each other, they are rude to each other. توی یک دنیایی که مردم با همدیگه بدی میکنن، به هم ظلم میکنن و همدیگه رو گول میزنن. Then the ecclesia is meant to stand out as a shining light. اکلژیا یا کلیسا باید همانند یک نوری باشه بین تمام این تاریکی ها و ظلم های این دنیا. A place of love, trust, service and kindness. باید یک مکانی باشه سرشار از محبت، مهربانی، بخشش نسبت به هم دیگه و اعتماد نسبت به هم. People are meant to look at it and be amazed and think, I want to be a part of that. قراره که مردم به این جامعه از مسیحیت نگاه کنن و شگفت زده بشن از این همه خوبی بین اعضا و بخوان که اونها هم یک عضوی از این گروه بشن. And then when they talk to the people there to find out that the reason they're like that is because they are disciples of Jesus. و بعد که در مورد این موضوع با دیگران صحبت میکنن متوجه میشن دلیلش اینه که اونها شاگرد مسیح هستن. So if our ecclesias aren't these places of trust and service and love, پس اگر کلیسا یک مکانی پر از خدمت و محبت و اعتماد نباشه، then people won't think we're anything special. در این صورت وقتی مردم به ما نگاه کنن فکر نمی کنن ما خاص هستیم. If we want to tell them about Christ and God, they won't be interested. اگر بخوایم با این پیش زمینه بریم و به دیگران در مورد خدا بگیم و بخوایم ازشون که به خدا اعتماد کنن، اونها قبول نمی کنن حرف ما رو. But if we establish real places where God's love can be seen, ولی اگر یک مکانی رو به وجود بیاریم که محبت خدا بین ماها دیده بشه، then more people will be attracted to the gospel. در این صورت آدم‌های بیشتری جذب انجیل میشن. And that's our responsibility. و این مسئولیتیه که ما به عهده داریم. The way we treat each other has a direct influence on whether people will come to God. رفتارهای ما، رفتاری که نسبت به هم دیگه نشون میدیم، تأثیر مستقیم داره بر دیگران که آیا میخوان به سمت خدا بیان یا نه. So to summarize then what we've talked about, برای خلاصه تمام چیزهایی که در موردش امروز گفتیم، let's control our anger when we do get angry. بیاین وقتایی که خشمگین میشیم خشم خودمون رو کنترل کنیم. Let's look for ways that we can contribute to each other. بیاین به راههایی فکر کنیم و به راههایی نگاه کنیم که بتونیم با همدیگه به همدیگه کمک کنیم و به همدیگه خدمت کنیم.
Let's be honest and truthful with each other. بیاین با همدیگه صادق باشیم و بتونیم به همدیگه اعتماد کنیم. Let's have our words gentle and kind and building each other up. بیاین کلامی که به کار میبریم کلام خوبی باشه و سازنده باشه و باعث بشه که دیگران بنا بشن. Treat every believer as if they are Jesus himself. با ایمانداران دیگه جوری رفتار کنیم که گویی اونها واقعا مسیح هستن. And if we do that, we will truly be treating each other in a godly way. اگر این کار رو بکنیم به حقیقت رفتارهامون با همدیگه مثل رفتار خداگونه میشه. And setting up places which show forth the glory of God. و جایی به وجود میاد، یک محیطی فراهم میشه که نام خدا و جلال خدا به نمایش داده میشه. Thank you very much for listening. ممنون از شما که گوش کردید.